بریم در روایات اهل بیت طاهرین علیهم السلام. اهل بیت علیهم السلام در این باب، در باب حق والدین و نیکی به پدر و مادر چه فرمودن؟ حالا که شما جوان شدی، حالا که شما بزرگ شدی و پدر و مادر ضعیف شدن، پدر و مادر بله ناتوان شدن، شما پولدار، شما جوان، شما خوشگل، شما ماشین داری، پدر و مادر بیچاره بازنشسته فقیر یا در افغانستان در یک دهی افتادن، شما آمدی امریکا اروپا تلفن هم نمی کنی. خب این چنین کسی بله چه عرض کنم دیگر، اون نه در زندگی خود خیر می‌بیند، نه در جوانی خود خیر می‌بیند، نه در رزق خود خیر می‌بیند، نه در اولاد خود خیر می‌بیند و اولاد خودش هم یک روز خود میرسد که اولاد خودش از اون بدتر با خودش می‌کند. اینم یادتان باشه. خب بله حالا که پدر و مادر شما پیر شده، حالا اگر در کنار شماست چه نعمت بزرگی. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرموده سر سنتین بر امک. اگر مادر 2 سال را دور باشد، که شما 2 سال پیادت باید بری، 2 سال مسافت دور، شما آمدی ایران، آمدی امریکا، آمدی درسته، اروپا آمدی، استرالیا آمدی، مادرت در کجای؟ در ایران، در افغانستان، پدر و مادر اونجا هست. 2 سال را برو، ول کن اینجا، تمام، برو اونجا نیکی بکن به پدر و مادر. خب حالا که پدر و مادر اگر در کنار شماست چه ماشاءالله، خب جنت، دروازه جنت در کنار شماست. حالا بدبختی حضرت علی دیگر که دروازه بهشت اینجا هست، شما به دروازه بهشت هر روز لگد میزنی. دروازه بهشت اینجا هست، دریچه بهشت اینجا هست، شما نمیخوای نسیم بهشت، بوی بهشت، گل بهشت به تو برسد. خب اگر پدر و مادر شما در افغانستان، بازم دروازه بهشت اینجا هست که شما با احسان به پدر و مادر میتوانی خودت را بهشتی بسازی. حالا روایات را ببینیم دوستان عزیز. کتاب شریف وسائل الشیعه الی تحصیل مسائل الشریعه، نوشته شیخ بزرگوار ما شیخ حر عاملی رحمه الله، جلد 21 صفحه 487، باب وجوب بر الوالدین. این که واجبه، این فریضه هست و ترک این چیه؟ ترک این گناه کبیره، مانند شرک بالله، مانند شرک بالله است گناه ترکی. خب من از حضرت امام جعفر صادق علیه السلام درباره امین آیه و فی الهدایه و قضا ربک ان لا تعبدوا الا ایاه و بالوالدین احسانا، خدای تو امر کرده که بجز از او کسی را نپرستید و به پدر و مادر احسان بکنید. من از امام جعفر صادق، مدرس قرآن، معلم انسانیت، مرشد هدایت، حضرت امام هادی ما، امام مهدی ما، صاحب وصیت رسول صلی الله علیه و آله و سلم، لسان صدق پروردگار عالم، از امام جعفر صادق علیه السلام پرسید ما هذا الاحسان، این احسانی که خدا فرموده این چه احسانی هست؟ فرمود منظور از احسان اینه، الاحسان ان تحسن، ببخشید دوستان، ببخشید کجا شد؟ فرمود الاحسان ان تحسن صحبتهما. احسان خدا فرموده که به والدین احسان بکنید، همنشینیتان همنشینی با نیکی باشد. تحسن همنشینی زیبا باشد. حسن یعنی چی؟ زیبایی. حسن یعنی چی؟ نیکی. صحبت یعنی همنشینی. همنشینی، حرف زدن هم همنشینیه، در کنارش نشستن هم همنشینیه، غذا خوردن هم همنشینیه. خب همه اینا باید زیبا باشد به پدر و مادر. صحبت میکنی، صحبت زیبا، صحبت نیکو، لحنت نیکو باشد، کلامی که میگویی معانیش درست باشد، اون جایی که منشینی طوری نباشد که خدای نخواسته به احترامی به پدر به مادر باشد. درسته؟ غذا که میخوری اول باید پدر غذا بخورد، مادر غذا بخورد، غذای خوب را اونها بخورند، اول به بشقاب اونها غذا بریز، بهترین میوه را به اونها بگذار که اونها بخورند، بهترین خورشت، گوشت، کباب، هر چی که سر میز، سر سفره غذا هست بگذار اونها بخورن. درسته؟ بعدش تو خلاصه این همنشینیه. بله همنشینی نیکو چیه؟ که مثلا مراعات بکنی، خسته نکنی پدر را. پدر میخواد بخوابد، وقت استراحت شده بسم الله بفرمایید، رخت شاور میکنی که بخوابد. پدر وقت وضویش شده، دستشویی را آماده میکنی و اسباب وضو را فراهم میکنی، جای نمازش را هموار میکنی. همنشینی نیکو اینه عزیزان من. دیگر خود شما فکر بکنید
که چطور هر عمل شما باید نیک باشد، خوب باشد، زیبا باشد نسبت به پدر و مادر. و ان لا تکلفهما ان یسألاک شیئا مما یحتاجان الیه و ان کانا مستغنیین. و بعد امام جعفر صادق سلام الله علیه سلام الله علیه سلام الله علیه و ارواحنا له الفدا فرمودند که حالا پدر شما چه مادر شما، پدر شما چه فقیر باشد چه پولدار باشد فرقی نمیکنه، اگر یک چیز احتیاج دارن هرگز نباید از تو طلب بکنن. تو باید اینقدر عقل داشته باشی، اینقدر شعور داشته باشی که قبل از این که اونها بطلبن تو اون کار را انجام بدی، تو اون چیز را فراهم بکنی. حالا چه پولداره چه بی پوله فرقی نمیکنه. اونها مثلا احتیاج دارن، مثلا در یخچال سیب نیست، در یخچال پدر شما انگور دوست داره، درسته؟ قبل از این که بگه برو انگور بیار، شما باید انگور را بیاری. مثلا پدر شما شبای جمعه برنج خوش داره، برنج با خورش بخوره. قبل از این که ایشان بگه که امشب جمعه برنج باشه، شما به همسرت میگی، به عروست میگی که برو امشب جمعه حتما برنج با گوشت گوسفند بپز. خلاصه پدر شما یک چیزی میخواد، دلش میخواد، تلویزیون کهنه شده، تلویزیون نو میخواد، یخچال مثلا یخچال خوشش نمیاد، یخچال نو میخواد. هر چیزی که او دلش میخواهد پدر مادر، قبل از این که او بگوید شما باید اون را فراهم بکنید. درسته؟ میخواد دکتر برود، شما صبر نکن که او بگوید مرا پیش دکتر ببر. شما باید خودت بگی پدر جان شما روز سه شنبه، روز چهارشنبه دکتر شما رو باید ببینم، من انشالله میایم، یک ساعت زودتر شما رو میبرم. متوجه هستید؟ این چیه؟ این بله، این از حسن همنشینی با پدر و مادر، حسن صحبت، حسن همزیستی با پدر و مادر، که این واجبه، که خدا این را واجب گردانیده. و این چیزی نیست که شما این یک امر مستحبی با امر خوبی باشه که شما اگر انجام ندادید مانعی نداره. نه، انجام ندادید گناهکارید، انجام ندادید روسیاهید. الیس الله یقول، الیس یقول الله لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند که برای پدر و مادرت از اون چیزی که بسیار دوست داری از اون خرج بکن. متوجه هستید؟ از اون چیزی که بسیار محبوبته، مثلا پول دوست داری، یک لباس دوست داری که مال خودت باشه، یک ماشینی دوست داری که مال خودت باشه، ماشین خریدی میخوای اون رو بده پدر، بده به پدر بده اون ماشین. درسته؟ مثلا یک لپتاپ خریدی، یک تبلت خریدی، یک آیپد خریدی، یک کت خریدی، از او بسیار خوشت میاد، اون رو بده به پدر بده، به مادر بده. اون میگه آیا در قرآن مجید نخواندی که شما به منزله نیکی نمیرسید، به منزله نیکان نمیرسید مگر اینکه اون چیزی که او را دوست دارید او را به دیگران بدید. اون چیزی که دوست داری او را به کی میدی؟ به پدر میدی، به مادر میدی. چه بهتر از این؟ مثلا یک جای رسیدید غذا مثلا چند سیخ کبابه، خودت خیلی دوست داری که اون را خودت بخوری، خودت به دهن نزن، بگذار پدر بخوره، بذار مادر بخوره. شما بگو که من یک چیز دیگر میخوام. درسته؟ اون چیزی که خوبه او را دوست داری بگذار او از کی باشد؟ از پدر و مادر باشد. خب و بعد بقیه آیه و اما یبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما. اگر یکی از آنها و یا هر دوی آنها، یا هم پدر و مادر یا یکی از آنها به پیری رسید و شما هنوز زنده ای، اونها به پیری رسیده، پس با اونها حق چی نداری؟ حق اظهار ناراحتی نداری، حق نداری پیشانی را ترش بکنی، حق نداری صدا را بلند کنی، حق نداری حرف بد بزنی. ولا تنهرهما، اونا را حق نداری منع بکنی. درسته؟ معنای این آیه چیه؟ فرمود این اضجراک فلا تقل لهما اف. اگر پدر و مادر شما را اذیت کردند، متوجه هستی؟ اگر پدر و مادر شما را اذیت کردند، پدر مثلا یک حرفای میزنه، مادر یک حرفای میزنه، شما سبب اذیت شماست. مثلا شما رو میگه زنت بسیار آدم بدی، خب شما هم زنت رو دوست داری، درسته؟ شما هم که نوکر زن، شما غلام حلقه به گوش کی شدی؟ زنت شد. او که زنت که اگر میگه برو تو میدوی، زنت میگه اگر بنشین تو اصلا میخوابی، زنت میگه که تو هرچی، خلاصه شما دیگه پروگرامر اونه دیگه، هرچی. خیلی مردان چینه نیست؟ شما که حالا این چنین شدی، پدرت اصلا از زنت بدش میاد، میگه این دختر فلان شده، چه انسان خبیثیه. زنت اصلا قیافش قیافه آدم نیست، شما خیلی ناراحت میشی. اصلا میگه قیافش قیافه اصلا
بله اصلا خاندان اینا خاندان بدی. شاید مثلا زن شما آدم خوبه و پدر به ناحق میگوید، پدر شما اصلا به ناحق میگوید، از زنت بدش میاد، از پدر زنت بدش میاد. اصلا خاندان اینا خاندان بدیه، حرام خورن اینا، انسانای کثیفن اینا، از اینا بد، از زنت بد میاد. شما حق نداری یک کلام در مقابلش رد بگویی. خب این پدر شما رو اذیت میکنه دیگه. این حرف یا مادرت مثلا به شما میگه که تو مثلا به زنت فاش میده، به تو فاش میده که تو خبیث، تو فلان شده، تو از زنت گوش میکنی. یا میگه پسرت اینجا آمده بود خانه ما رو کثیف کرد، پسرت آمده بود اینجا مثلا پسر کوچیک تا تربیت نکردی، آمده خانه ما رو این کار کرده، این کار کرده، اونجا رفته این کار را کرده. تو کجایی؟ تو چی آدمی در حالی که پسر شما این کارا رو نکرده فرض بکنید، او اشتباه میگه. متوجه هستید؟ پدر و مادر اگر شما را اذیت کرد، شما حق نداری پیشانی را ترش بکنی. شما حق نداری بگی من ناراحت شدم. حق نداری. شما لبخند بزن به قربانت پدر جان. راست میگی. او گفت زنت بداده، میگه راست میگه، با خدا گرفتار شدیم. پدر جان گرفتار شدم. او گفت زن تو بسیار خبیثه، میگه راست میگی پدر جان، با خدا دست دادم میبوسم. حرف منم همینه. میگه بالا قبول دارم. خلاصه چیزی نگو که ناراحت بشه. اظهار ناراحتی نکن. چیزی کم نمیشه. چیزی کم نمیشه. بعد از اونجا که خارج شدی به زنت رو ببوس. من تو را دوست دارم، خلاصه من نمیتونم با پدرم بد بگم. نمیتونم به پدرم اظهار ناراحتی بکنم. او اگر یک حرفی زد، شما پدرت و مادرت اگر تو را زجر کردن، تو را اذیت کردن، تو را ناراحت کردن، فلا تقل لهما افن. حد اقلش چیه؟ حد اقلش اینه که من ناراحتم. این رو نگو که ناراحتم، بگو خوشم. ماشاءالله درست میفهم. ولا تنهرهما ان ضرباک. و اگر پدر خواست تو را بزند، یک سیلی بله سربازی ارتشی یک سیلی حق نداری بگو نزن، بگذار بزن. مادرت اگر چوب گرفت که تو را میزنه، بزن سرت بزن. این خب مردی میمیری مگر؟ خب بگذار بزنه. خب و قل لهما قولا کریما. و از برای اینها قول نیکو بگو، به پدر و مادر حرفای خوب بگو، حرفای زیبا بگو. امام جعفر صادق علیه السلام فرمودن این ضرباک فقل لهما غفر الله لكما. اگر پدر و مادر شما را زدن، شما را فحش دادن، شما را از خانه بیرون کردن، بارا گم شو، پدر سوخته کجا آمدی، برو. شما در جوابشان حرف بد نگید، بگو خدا شما رو بخیر، رحمت خدا بر شما باد، شما چه انسانای شریف، من شما رو چقدر دوست دارم، جانم فدایت، خدا گناهان شما رو بیامرزه. این چنین بود. خب پدر و مادر اگر این چنین کردن، حالا پدر و مادرایی که این چنین باشه بسیار کمه، زیاد نیست. خب پدر و مادری که مثلا بچه‌هاشون فحش بدن، از خانه بیرون بکنن، خودشون هم پیر شده، این خیلی کمه، بسیار نادره. اما اذیت میکنن از طریقایی، مثلا یک اذیتای شاید بکنن، این ناممکن نیست، بلکه اتفاق میفته. اما شما در مقابلش باید چی بکنی؟ تحمل. همون طوری که تو سالهای سال اذیت کردی مادر را، پدر را، اون زحمات تو بسیار شاق بود، اونها تحمل کردن، با فقیری تو را بزرگ کردن، با سختی تو را بزرگ کردن، هر لحظه بله بردیده خار تو را حمل کردن، مشقات تو را حمل کردن. تو دیگر الان حق نداری در مقابل اونها یک کلام بگی. واخفض لهما جناح الذل. پس این فذلك منك قول کریم، این قول کریمه، قول با کرم، قول با مهربانی، قول با لطف با پدر و مادر. اونا که تو را اذیت کردن، زدن، از خانه بیرون کردن، تلفن را بر تو قطع کردن، پول تو را ندادن، تو در مقابلش حق نداری که حرف تند بگی. تو در مقابلش بگی من قربانت، هیچ ایرادی نداره، من فدایت، اولادم فدایت، خانم فدایت، ماشاءالله، خدا تو را نگاه کنه، خدا تو را سلامت بره پدر جان، مادر جان، تو سرت سلامت باشه، باقی همه چیز انشالله درست میشه. بله هیچ حرفی نیست. خب این چیه؟ این قول کریمه. واخفض لهما جناح الذل من الرحمن. این آیه فرقان کریم که بالهای حقارت را از روی مهربانی در پیش پدر و مادر پهن بکن. بالهای حقارت را مانند یک مرغ حقیر خودت را بالهایت را و زمین بچسبان و خودت را ذلیل بکن با مهربانی. خب معنای این آیه چیه؟ فرمود
لا تمل عینیک من النظر الیهما الا برحمت و رقه. فرمود معنای این آیه شریفه اینه که بله هیچ وقت نگاه خشمالود، نگاه از روی ناراحتی، دیده ای که مثلا بد نگاه بکنی، هیچ وقت به پدر و مادر اینطوری نگاه نباید بکنی. همیشه نگاهت پر از مهربانی باشه، پر از نازک دلی باشه. همیشه نگاهت وقتی که نگاه میکنی با نگاه چی؟ با مهربانی، با نازک دلی، با شفقت، با نرمی دل. پس چشمهایت را پر نکن، یعنی به اونا نگاه نکن هیچ وقت، مگر با رحمت و با نرم دلی. بله در نگاه کردنت اصلا رحمت باشه، حرف که زدنت که جای خودش، کارهایت که جای خودش، امین نگاه کردنت محبت باشه، نگاه کردنت بله پر از چی باشه؟ پر از عشق باشه، پر از مهربانی باشه، پر از لطف باشه. ولا ترفع صوتك فوق اصواتهما، و هیچ وقت صدایت را از اون صدای اونا بلند نکن. یک وقتی مثلا پدر مادر گوششان کره و ایراد نداره، اما این که آدم صحبت میکنه از روی ناراحتی صدایشو بلند بکنه، ابدا هیچ وقت این کار را نکن. صدایت باید نرم، از روی محبت، از روی مهربانی. ولا یدک فوق ایدیهما، و دستت را هیچ وقت از دست اونا بالا نکن. دستت را از دست اونا بالا نکن منظور چیه؟ که خودت را وقتی که یک چیز به اونا میدی تقدیم بکن. این چنین من خرج شما را میدم، کرایه منزل را من میدم، بله من فلان، این چنین نه. این که شما یک چیزی که به پدر و مادر خرج میکنی، این هدیه، این به عنوان یک هدیه تقدیم میکنی، نه به این که به عنوان یک منت میگذاری. خب ولا تقدم قدامهما، و اگر اونا یک جای راه میروند از پدر جلوتر راه نرو، از مادر جلوتر راه نرو، به احترام اونها پشت سر اونها قدم بزن و راه بگرد.